هانا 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 چی شده اسی؟ آخه این اتاق چرا اینجوریه؟ اتاق مگه چشه؟ همه چی به هم ریخته است. تو تازه میگی چشه؟ این تخت چرا آخه این وضعیه؟ لباسات هم که همه جا پخش و پلاس. تو هم میتونی این ریخت و پاشو ببینی یا فقط من میبینم؟ حالا چرا عصبانی میشی؟ تمیز کردن اتاق که کار ما نیست. به خالده بگو جمع کنه. بیا اینجا بشین، یه آهنگ خوب میخوام برات بذارم. هنا اگه قرار خالده به همه کارا برسه پس تو اینجا واسه چی هستی؟ منظورت از این حرف چیه؟ من خدمتکارم؟ هنا این وظیفه خدمتکار نیست بلکه وظیفه همسره. خیلی وقت از ازدواجمون گذشته. حداقل میتونی به کارهای شوهرت برسی یا اونا رو هم خالده انجام بده. آره تو درست میگی. آخه راستش مامان هیچ وقت نذاشته من کار کنم. عادت نکردم. اگه عادت نداری پس عادت کن. وظایفتو یاد بگیر. تو دیگه بچه نیستی که هی بهت یادآوری بشه. باشه قول میدم. حالا بیا بشینی اینجا این آهنگو گوش بده. خیلی عاشقانه و قشنگه. بیا دیگه. هانا دکمه لباسم افتاده، لطفاً بدوزش. هانا چی شده؟ از صبح سرم خیلی درد میکنه. نمیدونم برای چی. به نوری بگو برات انجام بده. چت شده تو؟ حالت خوبه؟ دارو خوردی؟ نه بهش بگو برای من دارو بیاره و کار تورم انجام بده برات. آها باشه، خودم درستش میکنم. به نوری میگم برات دارو بیاره، تو استراحت کن. باشه؟